بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز، باز هم به ادامه درس ما بحث امروزی ما شما لکچر هشتم آی پی ورژن 4 پروتکل پرپریشن گاید فور نتورک پلاس پارت 3 درس 13 هم. خب امروز مبحث خود از کانفیگرینگ تی سی پی آی پی که ما از چند طریق میتونیم با دیوایس های خود در یک نتورک انترپرایز و یک نتورک کوچک آی پی اساین بکنیم. خب قسمی که در لکچر هم میبینین ما شما از دو طریق میتونیم با دیوایس های خود آی پی اساین بکنیم، یکی داینامیک یکی استاتیک. هم که داینامیک گفته obtain آی پی آدرس اساین or set by DCP server و استاتیک هم گفته assign or set by user. خب ببینین مثل که بشار گفتم در یک نتورک های انترپرایز برای ما و شما مشکل است که برای تمام دیوایس ها خود ما بریم استاتیکلی آی پی بدیم. در اون قسم اکسان روی ما با استفاده از DCP سرور که ما شما میتونیم خود سرور راوتر سویچ را DCP سرور استفاده کرده و به تمام دیوایس های خود یا به تمام کمپیوترهای خود به شکل opt-in برشان آی پی آدرس بدیم. وقتی که ما میگم opt-in به این شکل شما دقیق باشین، این کمپیوتر فیزیکال کمپیوتر خودم از سیپ اگر درستر نیم میگم ncpa.cpl ما زمانی که اینجا انتر بکنم بیایم در ایدرنت، بیایم در قسمت پراپرتیز، در قسمت آی پی ورژن 4 یا دو بخش که opt-in ان آی پی آدرس اوتوماتیکلی اینی فعلا فعال است، opt-in است، اما کامپیوتر ما به کدام دیوایس وصل نیست. منظورم از دیوایس یعنی کدام دیوایس یا سویج و یا راوتر و یا خود دی سی بی سرور وصل نیست که برای کمپیوتر ما آی پی بده. اما اگر بگیم یوز دفالنگ آی پی آدرس، باز ما میتونم استراتیکلی به ای آی پی بدم 10.0.0.1. وقتی که میگم opt-in یعنی یک دیوایس دیگه ما باید داشته باشم که از طریق از اون دیوایس بتانم به کمپیوترهای خود آی پی اساین بکنم. خب در اینجا میایم حالا در این سناریو یک بار دیگه براتون کار میکنم. اگر استاتیکلی آی پی بدم میام کمپیوتر باز میکنم. خب در اینجا نشست ببینین استاتیکلی اینجا استاتیک است و یک قسمت دیگه شم داینامیک است. من در خدمت استاتیک ما برش 10.0.10 برش آی پی میتونم و تمناس خودش میگیره به این شکل. اگر ما حالا بیایم در قسمت خود پی سی و در قسمت سی ام دی شبرش باز کرده برش بگم آی پی کانفیگ، زمانی که انتر بکنم اینجا برای من نشان میده که من آی پی دارم. خب حالا اگر فکر کنین یک نتورک خیلی بزرگ است، نتورک انترپرایز است، ما باید برای تمام از اینا یک دیوایس دیگه، چون اگر برام استاتیکلی براشون آی پی بدم برام مشکل ایجاد میکنه. خب دی سی پی را کانسپت شو بفهمین. شما میتونین که راوتر در یک شبکه که کوچک باشه میتونین که دی سی پی، چون وظیفه راوتر خود راوت کردن است دیگه. در اینجا شما میتونین که امی خود راوتر از دی سی پی سرور هم استفاده بکنین، سویچ هم میتونین، ولی میتونین که از خود دی سی پی سرور که انشاءالله در برنامه مایکروسافت ما روی ازی بس خود کردیم. خب حالا ما میایم اینی خود راوتر دی سی بی سرور جور میکنم، یعنی آی پی از کلاس ای میگیرم رنج 10.0.0.10 که به شکل opt-in که بگیرم بر تمام پی سی های من اونجا آی پی اساین میکنم. خب چه قسم اول من میایم فیزیکال اینترفیس راوتر یا آی پی میتم که 10.0.0.1 است. ما دی سی پی رام در قسمت راوتر سویچ باز باز خود باز شداریم که چگونه کانفیگر میشه و ما به حذر راوتر سویچینگ هم است، اما حالا فقط شما کانسپت دی سی پی رو بفهمین که چطور میتونیم به تمام پی سی های ما با استفاده از یک دیوایس دیگه کورا میدونیم سرور بگیم که چه خود سرور باشه چه راوتر و یا چه تبل باشه. باز میکنیم خود مستقیم هم داخل راوتر، اول انترفیس زیر آی پی میتیم برش، میگم انترفیس گیگ 0/0 آی پی آدرس 10.0.0.1 و 225.225.225 ببخشیم که کلاس ای 000 انترش میکنیم براش میگم نو شد اون درست از این خارج میشیم، میخوایم دی سی پی را دیفال بکنیم. حالا براش میگم آی پی دی سی پی پول یک نام براش میدیم، یک نام پول یوزر، یعنی برای تمام یوزرهای ما آی پی بدهیم. فقط حالا نتورکش براش معرفی کن. در قسمت دوم امو آی پی یا نتورک گیره که ما در فیزیکل انترفیس را اوتر دادم 10.0.0.0 این حالا اینی خودش یک بی آی دی است، خودش ببخشین ان آی دی است، مثل که در لکچر قبلی گفتم ان آی دی نمایندگی است تمام این نتورک رنج که 10 است کلاس ای آدم نمایندگی میکنه، یعنی برای تمام کمپیوترهای ما از کلاس ای آی پی بده به خاطر ما باید صفر بدم که برای تمام پی سی ها به این شکل که سبن ما شام 225.0.0.0 هست و این زمانی که انتر بکنم بعد از اون برش میگم دیفالت گیتوی، اینا دیفالت گیتوی هم باید داشته باشن یا دیفالت راوتر. دیفالت راوتر باز مستقیم یک تا آی پی باید بگیریم. دیفالت راوتر ازی اونم آی پی میشه که در پورت راوتر فعلا ما
فلحال وصل کردیم یا کانفیگر کردیم که همون 10 دادیر دادیر دادی یک است دات ست ایرام تکمیل میکنه و همچنان دینس هم میگیریم که روی از اینا ما شما بس میکنیم که بخاطر که اگر خواسته باشه برای در اینترنت ایرام دات ست. خب شما حالا دقیق باشین، بیشتر من ایره استاتیکلی برش آی پی دادم 10 دادیر، اما آلا بگیم دی سی پی را میگم آپشن ایره میگیرم. حالا شما خب دقیق باشین، صحیح شد، از دو شروع کرد، دیفالت گیتویش یک است و دینسش هم 888 است. اینا رو ما در هر پی سی یک بار، مثلا در اینی پی سی بیایم بگیم دسکتاپ کانفیگ، فقط بگیم دی سی پی مستقیم میره بر سمت آی پی 3، صحیح شد. در پی سی دیگه به این شکل میتونیم بگیم دی سی پی، یعنی تمام دیوایس های ما را مستقیم اینا دی سی پی خود از اینی دیوایس گرفتن راوتر، که وقت ما در اینجا ضایع نمیشه، از استراتیکلی ما نمیره ما آی پی بدیم. خب مبحث ما شارتلی درباره که خود دی سی پی جی هست، میتونین به این شکل استفاده بکنین ان شاء الله با راوت و سویچ و همچنان در لکچرهای مایکروسافت ما روی دی سی پی ما شما درس داریم به شکل مفصل اونجا خود بس کردیم. خود بخش بعدی هم سی نو آی پی که در ریال انوایرمنت استفاده میشه که شما بفهمین مفهوم از اینکه یکی آی پی آی الترنت است، دوم آی پی اپی پا یا اتوماتیک private IP آدرس و سیمش هم loopback IP آدرس. در اینجا شما دقیق باشین، IP alternate گفته assign or set با یوزر که ما شما مال کار کردیم، مستقیم میرم در run نشته میکنیم ncpa.cpl، میرم بالای properties ما، میرم در قسمت ethernet در ببخشن IP version 4 use the following IP آدرس و IP را assign میکنم که ایره برتون پیشتر کار کردم. در بخش دوم از اینکه IP IP پاس، خب شما دقیق باشین رنج ای IP شتون سوال میشه که می رنجی که 169.256 و 00 هست که این رنج به طور مثال ضایع هست، از کلاس B هست، این یک رنج ایده کجا استفاده میشه، به خاطر چی استفاده میشه؟ خب در حقیقت خودش یک رنجی است که در کلاس B ضایع شده، assign by computer or windows. این چرا assign میشه؟ در کدام سناریوها برای ما شما استفاده میشه و چرا ای آی پی میایه؟ خب شما دقیق باشین در این قسمت دمیس هست سناریوی که براتون اینجا تشریح کردم پیشتر دینامیت یک مایره میخوایم در پند براتون به شکل واضح تر بفهمین. در قسم یک سناریو ما یک دیوایس را انتخاب کردیم به خاطر دی سی پی. فکر کنین که اینجا بیشتر از صدها پی سی است، منظور ما از آی پی اپی پا است که مفهوم از چی است. اینجا بیشتر از صدها پی سی است که تمام از اینا از دی سی پی گرفتین، یا دی سی پی سرور است یا خود می راوتر از یو اس بی است. خب بالاخره تمام از اینا آی پی خود ادمی دی سی پی گرفتین. احیانا نمی دی سی پی مشکل پیدا میکنه، داون میشه، میسوزه یا هر مشکلی که براش پیش میره. خب طبیعتا وقتی که میگم آپتن، اینا باید یک آی پی داشته باشن. اونجا خب ما تا ای که بیایم دی سی پی رو دوباره رن بکنم، تمام این پی سی ها وقتی که دی سی پی سرشان قطع شد، آی پی های خود ادرس میتن. زمانی که آی پی خود ادرس بدن، اینا برای خود طبیعتا اینجا جنجال ایجاد میشه، چون بخاطر از اینکه تمام از اینا آی پی داره، اینا ضرورت دارن که باید آی پی داشته باشن، چون ما ایرا آپتن گرفتیم. اگر در اینی قسمت از طریق خود ویندوز، از طریق خود سیستم ما بر اینا یک آی پی میده، اگر آی پی نده چون کل اینا ریکوست روان میکنن، میگه وقتی که تو بر ما را آپتین گرفتی خب برام آی پی بده، ادمن یک دیوایس دیگه ای وجود داره که برام آی پی میده، اینا ریکوست روان کرده، بالاخره بالای شبکه ما لود صورت میگیره، شبکه ما داون میشه. به این خاطر، به خاطر جلوگیری از داون شدن شبکه، در اینجا از طرف خود امی پی سی ما یا از طرف خود ویندوز برای تمام کامپیوترهای خود یک اپی پا آی پی برشان میده. اونا فکر میکنن از طریق آی پی اپی پا اینا نمیتونن با یک دیگه خود ارتباط بگیرن، اینا از طریق آی پی اپی پا نمیتونن با یک دیگه آی پی ارتباط بگیرن، اما فکر میکنن که اینمی آی پی است که از طرف دی سی پی سرور برای ما داده، ببینن به خاطر اینکه شبکه ما داون نشه آی پی بی. خب چه قسمی را میخوایم پرکتیکال براتون شروع کنم؟ خب حالا ببینین که اینی راوتر فعلا دی سی پی دهی فعال است و تمام دیوایس های ما دی سی پی استفاده میکنن، مگر ده هر کدام پی سی برم ما اینجا بیایم فقط بگیم دی سی پی، دی سی پی از این فعال میشه 10.0.0.5 برش آی پی داده. حالا شما ببینین من پورت 0/0/0 راوتر را داون میکنم، به این معنا که این میره راوتر ما مشکل پیدا کرد، دی سی پی غیر فعال شد. حالا اگر ما بیایم در پی سی هایی که دی سی پی گرفتین، اینا آی پی اپی پا میگیرن، چون ما وقتی که آی پی شون داون شد اینا ریکوست روان میکنن که کجاست آی پی ما، بنا از طریق خود کامپیوتر برش آی پی میده تا اینکه شبکه داون شد. حالا شما خب دقیق باشین، ما فقط میایم سمپلی دمی خودم داخل راوتر میگم اینترفیس گیگ 0 گیگ 0/0 فقط برش میگم شات داون، دات ست پورت شات داون کردم.
حالا ما پورت اگر شات داون کردم اینا حالا اگر بیام پیشتر آی پی داشتن، حالا اگر ما بیایم ده اینجا شما دقیقه ببینید حالا استاتیک حالا آی پی ندارم دوباره که دی سی پی برش بگیرم چون از قبل ست بود. حالا ببینیم که آی پی پاورش میده 169 254 125 و بالاخره 227 در تمام پی سی ها. اگر ما در اینجا بیایم حالا که بگویم دی سی پی برام بده از طرف خود سیستم برش یک آی پی میده که آی پی اپی پا هست در ریال استفاده نمیشه، از این طریق نمیتونن کمیونیکیشن بکنن و ای که چرا ایده برش میده براتون به شکل مفصل تشریح کردم یا مفهوم آی پی اپی پا هست. و فاینالی آی پی لوپ بک ای از کلاس ای که ما در قسمت رنج کلاس ها تشریح کردم که آی پی کلاس ای ما رنجش از 0 الی 127 است اما در ریال از 1 الی 126 استفاده میشه. ای که صفرش در کجا استفاده میشه موضوع ما دیفالت راوت ها بود که در بخش راوت سویچینگ است و 127 هم لوپ بک است که Use for self-test IP testing. در حقیقت یک رنجی که تقریبا بیشتر از 16 میلیون IP میتر این می کلاس A این رنجش ضایع شده، یک ضایع بسیار بزرگ است که تقریبا بیشتر از 16 میلیون IP در کلاس A ما ضایع شده که در ریال استفاده نمیشه. با استفاده از IP های IP پا ما شما نمیتونیم که کمیونیکیشن بکنیم یا ارتباط، اما این به خاطر سلف تستینگ باز ماندن این لوپ بک آی پی است که سلف تستینگ آیا امی انترفیس کارت یا ان آی سی کارت کامپیوتر خود را تست بکنه که امی جور است یا مشکل داره با استفاده از این میتونید تست بکنید. به طور مثال اگر من بیام کامپیوتر خودم سی ام دی نوشته کنم میگم پنکو 127 یک رنج است دیگه، حالا این هر چی که بگیره به طور مثال ما 0001 بگیری 10 بگیری مشکل نیست. دوباره که ببینید پینگ کردم برای ما دوباره ریپلای آمد، اگر من داون بگیرم باز هم برای من میاد ریپلای آمد، اگر من از 100 هم بگیرم شما دقیق باشین، اگر من 100 هم بگیرم برای من ریپلای آمد. این یک رنج مجموعه به خاطر سلف تستینگ اما در حقیقت یک رنجی از کلاس ای ما در اینجا ظاهر شده. خب آی پی آلترنت اپی پا و لوپ بک یا مک بس مهم که شما ایره باید بفهمید. بخش بعدی ما کانفیگرینگ تی سی پی آی پی که را براتون کار کردم چگونه در پی سی و در کمپیوتر خود میتونی آی پی اساین کنی و به مشکل بریم در ران ان سی پی دات سی پی ال رایت کلیک آن ایترنت لوپ بک ایریا کانکشن که در ویندوزای 7 ما در ویندوزای 7 لوکال ایریا است اما در ویندوزای 10 مستقیم ایترنت است. بعد از او بالا از او پراپرتیز میریم، بعد از او اینترنت پروتکل ورژن 4 تی سی پی آی پی، بعد از او پراپرتیزش، بعد از او یوز دی فالوینگ آی پی آدرس و هر بخش خود انتخاب کردید. اما میرم سیو بای سیو کار میکنم، اون در ران میریم نشون میکنیم ام سی پی دات سی پی ال دمون انتر کردیم. اینجا ببینید در ویندوزای افت یعنی لوکال ایریا نتورک است اما در 10 ایترنت است. بالا از رایت کلیک کرده پراپرتیز قسمه گفت در اینجا میرین تی سی اینترنت پروتکل ورژن 4 پیدا میکنین، بعد از یوز دی فالوینگ آی پی آدرس اینجا براش آی پی که خودت خواسته باشی اسائن کرده و دات سات ایام ای بخشش که تشریح کردیم. برد خب یکمی پیشتر میریم فرق بین سابنت ماسک و سابنت ماسک چی هست فرق نه. سابنت ماسک به اینجا گفته شو نتورک ان هاست پورشن دیواید نتورک هاست پورشن. سابنت ماسک برای ما نشان میده که کدام پورشن مربوط نتورک است و کدام پورشن مربوط هاست است. که میخوایم در پن براتون تشریح بکنم در این قسمت شما خب دقیق باشین. سابنت ماسک ها اول از کلاس A که 10.0.0.0 هست اینی سابنت ماسک ازی 25 ای خود نتورک و ایش هم سابنت ماسکش که 255.0.0.0 چرا 255.3.0 به خاطر که یک پرشنش مربوط نتورک است و سه پرشن مربوط هاست است. از کلاس بی ما وقتی میگم 172.16.0.0 و سابنت ماسک ازی هم میشه 255.255.0.0 و به عین شکل در کلاس سی ما میایم از این میشه 192.168.1.0 و سابنت ماسک ازی میشه 255.255.255.0. سابنت ماسک خب شما دقیق باشین که شما از طریق سابنت ماسک هم میتونین بشناسین که امی آی پی مربوط کلاس A است، مربوط کلاس B است یا مربوط کلاس C است. به این شکل قسمی که در تصویر میبینین، قسمی که در این لکچر میبینین اینجا کلاس A پیشتر گفتم که یک
پورشنش مربوط نتورک است، شما از تبل ماسک میره تشخیص میدین. ده و هر وقت که دیدین که تبل ماسک به این شکل بود، بفهمین که یعنی یک آی پی از کلاس ای است که فقط پورشن اولش مربوط نتورک است، کوره 255 نشان میشه، 3 پورشن دیگهش مربوط هاست است، کو به شکل 0 نشان داده میشه. و در وقت شدم که کلاس بی از 172 172 16 ببخشید که 267 نیست، 172 16 0 0 که سبن ماسک 255 255، چون دو پورشن از این مربوط نتورک است و فقط دو پورشنش مربوط هاست است که پورشن های نتورک فول 255 ایرا برای ما نشان میده و پورشن های هاست هم 0 0 و فاینل کلاس سی سبن ماسک 255 255 255 0 که فقط دو تریپ پورشن از این مربوط نتورک میشه و یک پورشنش هم مربوط هات میشه که شما با استفاده از اینی روش که سبن ماسک دی مشخص است. حال شما خب دقیق باشین، من برات اینجا ثابت میسازم. مگر بیایم در این پی سی در اینجا بگم استاتیک، ما میخوایم آی پی بتون برازی، اگر بیایم بگم از کلاس ای تن دا زیرو دا زیرو دات یک برش بگیرم، زمانی که من پیش دیگه خودم تعیین بکنم، فقط در خانه دوم میم سر ماسکش میگه 200 چند میشه 255000. اگر ما باز بیایم دوباره همینجا از کلاس سی بگیرم، کلاس بی بگیرم 172 16 به طور مثال یک یک مهم نیست، ببینیم زمان سبن ماسک 255 255 0 0 میگه که دو پورشن دی مربوط نتورک است، شما حتی از سبن ماسک هم میتونین تشخیص بدین. و فاینالی کلاس سی 192 168 11، حالا ببینید سه خانه از این مربوط کلاس سی میشه، مربوط سبن ماسک که سه خانهش 255 255 که چون سه پورشن دی مربوط نتورک است. و در این لکچر هم به می شکل که فقط دیواید یعنی برای شما مشخص میکنه هاست بیت و نتورک پورشن، یا هاست پورشن و نتورک پورشن ها که شما بفهمین که اینی کلاس مربوط این آی پی مربوط کلاس ای است یا کلاس بی است یا کلاس سی است. شما هم از دو طریقی میتونین تشخیص بدین، یکی خو از امی اولش از اول نمبر رو که اگر از 1 الی 126 بود میفهمی که مربوط کلاس سی است، اگر از 128 الی 191 بود میفهمی که مربوط کلاس بی هست، و اگر 192 الی 223 بود میفهمین که مربوط کلاس سی هست، و به همین شکل میدونین که از طریق سبن ماسک میره تشخیص بدین. و درس ما تکمیل شد. یک بار دیگه اگر میخواین شما اولین کسانی باشین که ویدیوهای ما به دسترستان قرار بگیره، لطف نبوده چینل ما را سابسکرایب کنید، ویدیوها را لایک کرده زنگوله را فشار بدین، و برای حمایت از ما و اینکه این ویدیو به دسترس دیگرها هم قرار بگیره، لطف نموده ویدیوها را با دوستانتان شیر بکنین. خداوند یار و مددگارتان، موفق باشین.